درود، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به چنل آژان. توی ویدیوی قبلی پرداختیم به سرقت بزرگ از موزه لوور که همین چند روز پیش اتفاق افتاد و توی اون ویدیو اسم باند پینک پنترز یا پلنگ های صورتی اومد و گفتم بر اساس اون مدل هایی که اینها توی سرقت های 2 دهه گذشته انجام دادن، مدل هایی که به کار گرفتن خیلی شبیه به این سرقت از لور و خیلی از کارشناسا دارن میگن احتمال خیلی زیاد کار اونهاست. حالا اخیراً هم گفتن 2 نفر دستگیر شدن توی پاریس، یکیشون که قصد داشته بره به الجزایر، یکیشون هم حالا توی موقعیت دیگه گرفتن و 2 نفر از همدستانن، یعنی ممکنه از اون 2 نفر اصلی نباشن، اون کسانی که رفتن توی موزه. هیچ اطلاعاتی منتشر نشده و حالا در حال بازجویی و هنوز نمیدونیم آیا واقعا ربطی به این باند پینک پنترز داشتن یا نه. اما حالا بد نیست بریم سراغ همین باندی که بیش از 2 دهه است دارن سرقت میکنن. بزرگترین سرقت های جواهرات دنیا و تاریخ رو همین باند پلنگ های صورتی انجام دادن. مدل کاریشون هم اینجوریه که خب خیلی زیادن، هسته های کوچیک کوچیکن، 5 6 نفر میرن تو سرقت، ولی جمعاً بالای 200 نفرن، حتی تا 800 نفر هم گفته شده. اینا پخشن توی اروپا و حتی کم کم کارشون با آسیا، خاورمیانه هم کشید و هر کی مشغول یه زندگی خیلی معمولیه. مثلا یکیشون حتی گفته میشه این نظافتچی بیمارستانه، خیلی زندگی های عادی که کسی اصلا شک نکنه. و وقتی که اون مغزهای متفکر گروه، حالا هسته های مختلفشون، تصمیم میگیرن که یک سرقتی رو انجام بدن، شروع بکنن به برنامه‌ریزی و کسب اطلاعات، اینها هر کدوم از یک نقطه خودشون رو میرسونن به اون مقصدی که تعیین شده. اعضای اصلیشون هم آدم‌های به شدت خاص و ویژه‌ای هستند، یعنی برعکس خیلی از باندهای سرقت که همشون از فقیر فقران، از کسانی هستند که مثلا این محرومیت ویژه‌ای رو تجربه کردن. اینا توشون فقیر هم هست، فقیر منظور یعنی کسانی که از کودکی طعم فقر رو چشیدن، ولی خیلی‌هاشون هم از طبقات متوسط به بالای بالکانن، صربستان، مونتنگرو و همون منطقه. استراتژی هایی هم که به کار میگیرن اینه که اولا باید کمتر از 2 دقیقه کل ماجرای سرقت طول بکشه. حالا شاید یه مورد استثنا هم بوده چند تایی، ولی خب اکثر عملیات هایی که مشخص شده کار اینها بوده همگی زیر 2 دقیقه و حتی خیلی کوتاه‌تر از این زمان، یعنی خیلی صاعقه‌ای، خیلی ضربتی، مثل یک تیم کماندو میرن، مستقر میشن، اون جواهراتی که میخوان رو برمیدارن و فرار میکنن. دلیل این قضیه هم برمیگرده به اینکه اکثر اعضای مهم این باند این ریشه نظامی دارن و همین باعث شده که با روحیه کماندویی برن. هرچند در کنار این ماجرا خلاقیت های ساده و جذابی هم که به کار میگیرن باعث میشه نشون بده که این روحیه نظامیه هست، ولی خیلی هم مثلا آدمای خشک و غیر خلاقی نیستن. مثلا تو یکی از سرقت هاشون تو فرانسه که میخواستن برن یک جواهر فروشی رو سرقت بکنن ازش، تصمیم گرفتن برای اینکه هیچ کسی از آبرین پیاده حوالی اون فروشگاه نیاد بشینه روی نیمکت مقابل مغازه و مثلا یک شاهدی به حساب نیاد، چیکار بکنن؟ دقایق قبل از شروع سرقت میرن اون نیمکت رو رنگ میزنن و مثلا از سمت شهرداری برگه هم میذارن که این نیمکت تازه رنگ شده و همین باعث شد تا پایان سرقت هیچ کس نرفت کنار اون نیمکت و روی اون نیمکت در واقع بشینه. همینقدر ساده ولی خلاقانه. اما بحث ریشه نظامیشون خیلی جالبتر از همه این صحبت هاست. زادگاه این باند رو شهر نیش میدونن توی صربستان، یه شهر 250,000 نفر است تقریبا، چه شهر آرومیه تو جنوب صربستان و از اقتصادی به شدت داغونی هم داره. اینجا محل تجمع سربازایی بود که توی بوسنی می جنگیدن و هدف بمبارانای ناتو قرار گرفتن تو 1999. خیلی هاشون همین مؤسس اصلی این باند، دراگان میکیچ و دیگر اعضای مهم، خیلی هاشون به باشگاه‌های ورزشی علاقه داشتن، قمار میکردن، شرط بندی میکردن، کارهای مختلف. اینم یکی از ویژگی‌های مشترک این اعضای اصلی بود. قبل اینم که بیان به سمت این سرقت‌های سازمانی یافته تیم تشکیل بدن و اینجوری قوی برن کار سرقت انجام بدن، خیلی هاشون سارقان خرده پا بودن که مثلا پاتوقشون توی کلاب‌های شبانه مناطق مختلف صربستان بود، میرفتن یونان سرقت‌های انجام میدادن، با موتور دوباره برمیگشتن و نهایتا خودشون رو به صربستان میرسوندن. تا اینکه دراگان میکیچ که اینم یک کهنه سربازی بود توی جنگ‌های بوسنی و خیلی هم البته خدمت نکرد،
منتها اون موقع وضعیت صربستان، بوسنی، مونتنگرو و کل اون منطقه طوری شده بود که هم به خاطر جنگ، هم به خاطر تحریم هایی که غرب خصوصا روی سرب ها ایجاد کرد و تورم بسیار شدید، گرونی ها، امثال این دراگان و دیگران سعی میکردن از اون وضعیت به نفع خودشون استفاده بکنن. یعنی به جای اینکه برن خودشون رو به کشتن بدن و زمان زیادی رو توی جنگ باقی بمونن، یه مدتی حالا اون سربازی طی شد، یه جوری تونستن خودشون رو بکشن کنار از جنگ و بیان و سرقت رو در پیش بگیرن. یعنی خیلی به نفعشون شد اون موقعیت، اون وضعیت جنگی. یه نکته دیگه هم بگم، بریم سراغ بررسی چند تا از این شخصیت ها. یک چیزی هم که توی روایت ها هست در مورد باند پینک پنترز اینه که اینها یه چیز ایدئولوژیک هم دارن. اینو کسی تایید رسمی نکرده ها، ولی یه سری از کارشناسا میگن این رو. توی محافل غربی این حرف هست که چون اینها اون طعم بمباران های ناتو رو چشیدن، تحریم شدن، مثلا به خاطر یعنی در واقع مقصر رو غرب میدونن که تو ما رو تحریم کردی و ما رو بمباران کردی. این حالا خودش بحث پیچیده تاریخیه که آیا واقعا مثلا سازمان ملل مقصره یا نه حکومت وقت صربستان مقصر بوده، این حالا بحث دیگه است. ولی چون غرب رو مقصر میدونن، یه حس انتقام جویی دارن. این رو خیلی از کارشناسا گفتن که اینها هم برای پول و اینها میان، هم برای اینکه حال غربی‌ها رو اصطلاحاً بگیرن. همونطور که گفتم، دراگان میکیچ مهمترین شخصیت این هاست که هم روحیه نظامیش، هم توان رهبری و جذب افراد باعث شد که این هم توی اون شهر نیش، هم توی بلگراد که خیلی وقتا اونجا بود، بتونه کم کم افراد مختلفی رو جذب کنه. اون افراد اصلی که این دراگان میکیچ جذب کرد سرجم شاید کمتر از 30 نفر باشن، و اینکه میگم مثلا تا 200 نفر، حتی تا 800 نفر هم گفته شده، اینترپل و دیگر منابع گفتن، اونا همه اعضای اصلی نیستن. یعنی این 20 نفرن که توی سرقت ها میرن، بقیه اون شبکه های پشت این ماجران، توی برنامه‌ریزی ها، توی کارهای فنی، توی لوجستیک، از همه مهمتر آب کردن اون قطعاتی که اینها میدوزن، ساعت ها، الماس ها و چیزهای دیگه، و پولشویی کردن. بنابراین خیلی شبکه بزرگی رو اینها خورد خورد راه اندازی کردن. خود دراگان توی بسیاری از سرقت‌های مهم بود تا خصوصا 2008 چند تا سرقت تو ژاپن، فرانسه و دیگر شهرها. دهه 90 و ابتدای 2000 هم دراگان توی خود صربستان کلی سرقت انجام داده بود و دنبالش بودن. ولی خب تو بسیاری از عملیات‌های دیگه هم که حالا چند تاشون رو بررسی می‌کنیم، این مثلا تو بلگراد نشسته بوده، نبوده توی خیلی از این سرقت‌ها و از دور داشته کارهای مدیریتی رو انجام میداده. این نهایتاً سال 2003، ژانویه 2003، توی فرانسه یک فروشگاهی به اسم دوکس، خودش و 2 نفر دیگه میخواستن برن اونجا سرقت بکنن. میرن و حتی سرقت رو هم موفق انجام میدن. سرقت خیلی بزرگی نبوده، ولی خب در ابتدای راه بود، یعنی تازه بان رو راه اندازی کرده بود. فرداش میخواد بره یه بلیت بخره و برگرده به صربستان که اونجا شناسایی میشه و دستگیر میشه. کی؟ ژانویه 2003. دراگان میکیچ میره توی یکی از زندانهای فرانسه تا موعد دادگاهش برسه که مارس همون سال، یعنی یه مدت میگذره. و تو این مهلت وقتی داشتن این رو میبردن به سمت دادگاه، جیم میشه، به هر حال نظامی بود، تر و فرز بود و بلافاصله میپیچه و خودش رو نهایتاً به بالکان میرسونه و باز به کار ادامه میده. اما دوباره 2005 این رو شناسایی و دستگیرش میکنن. این بار میفرستنش توی یک زندانی با حداکثر امنیت. میدونن که این آدم خطرناکه، کم کم سرقت هایی که شده به گوش خیلی از کشورها رسیده و میدونن با چه آدمی طرفن. این بار اما چند تا از اعضای باند به کمکش میان و یک فرار خیلی مهیج و سینمایی رقم میخوره توی فرانسه. چی بوده؟ این اعضای باند شناسایی کرده بودن و باهاش مکاتبه هم کرده بودن، آماده بوده. توی یک شب این چند تا عضو باند میان و بلافاصله توی یک چشم به هم زدن تمام اون برجک های نگهبانی که توشون نگهبان بوده رو به رگبار میبندن و نگهبان ها زمینگیر میشن. توی این فاصله این خودش رو میرسونه به داخل حیات. دراگان میکیچ همین هم خودش خیلی کار سختی بوده، ولی خب گفته نشده که چطوری نهایتا خودش رو رسونده به داخل حیات. و اینها یک نردبان تنابی رو براش میندازن، از این ور دیوار میندازن اون ور دیوار، و این خودش رو میکشونه بالا، میاد پایین از دیوار، سوار ون میشن و فرار میکنن از اونجا. باز ادامه میده به کارهاش تا نهایتا 2009 دستگیر میشه. ماجرای دستگیریش هم باز جالب بود. این دیگه سومین و آخرین بازداشت دراگان میکیچ بود که مغز اصلی این باند بود.
چی بود قضیه آخرین بازداشتش و دستگیریش؟ این به همراه 2 نفر دیگه توی موناکو سوار یه ماشین خیلی شیک، کت و شلوارای آنچنانی و دارن میچرخن برای خودشون یک فروشگاه جواهرات رو در نظر گرفتن و یک مقدار اون حوالی تاب میخورن. بعداً مشخص شد که اینها داشتن شنود میکردن کارمندهای داخل اون جواهر فروشی رو که اون به قول اطلاعات اولیه رو کسب بکنن. اینقدر اینا هی میرن میان و رفتارشون مشکوکه، پلیس موناکو شک میکنه بهشون، اینها رو بازداشت میکنه، شروع میکنه به گشتنشون، ماجرای شنود رو میفهمه و بعد تازه میفهمن اوه کی گیرشون افتاده، کسی که سالها توی لیست مهمترین تحت تعقیب های اینترپل قرار داشت گیرشون میفته. قبلش هم تو اون فرار قبلیه یه حکم 15 ساله غیابی برای میکیش بسته بودن و دیگه تا همین حالا این آدم زندانه. هرچند به اون اتهاماتش کوکائین هم اضافه شد، مشخص شد که این علاوه بر تمام اون سرقت‌های بزرگ قاچاق کوکائین هم میکرده، ولی این باند ادامه پیدا کرد از همون 2009 به بعد هم. اعضای مهم دیگهش رفعت حاجی احمدویچ، یکی از مشهورترین اعضای باند پینک پنترز شد. توی سرقت‌های مختلفی بود توی اسپانیا جاهای دیگه، ولی اون چیزی که خیلی به خاطر شهرت پیدا کرد 2 تا سرقتی بود که توی توکیو انجام شد و این جزء اعضای بسیار مهم بود. نهایتاً 2007 که سرقت دوم رو توی توکیو انجام دادن 10 سال حبس براش بریدن تا 2009 که نهایتاً توی قبرس گیر افتاد. متخصص همچین سرقت‌های بزرگ، برنامه‌ریزی‌های خفن و یه چهره بسیار بدنام بود. توی پینک پنترز زنان هم به کار گرفته می شدن به عنوان اعضای فرعی، ولی یک عضو اصلی بود که جز اون 20 نفر مهم به حساب می اومد، اولیویرا واسیچ سیرکوویچ، که مغز متفکر باند هم به حساب می اومد این خانم اولیویرا. و جالبه به زندگیش هم که نگاه میکنی تا سال 2000 یه بسکتبالیست حرفه‌ای بوده. گفتم دیگه اینا ریشه ورزشی داشتن خیلی هاشون. همون سال 2000 این عضو تیم ملی بسکتبال زیر 18 سال بوده توی صربستان. بعد اون وارد کار خلاف میشه و چون مهارت‌های ویژه‌ای هم داشت دیگه خیلی روش حساب باز میکنن. توی سرقت‌های مختلفی در آتن این خیلی خودش رو نشون داد. جالبه این خانم اولیویرا 3 بار هم گیر میفته و اون بین یک فرار از زندانی هم رقم میزنه سال 2012 توی زندان آتن که موفق میشه نگهبان رو بیهوش بکنه و پای پیاده خودش رو تا صربستان ببره. یه حبس سنگین هم بهش میدن ولی نهایتا 2017 آزاد میشه و جالبه که به زندگی عادی هم واقعا میره برمیگرده. از همون 2017 تا همین حالا به عنوان یک نویسنده و نقاش شناخته میشه. الان حاضر کتاب نوشته راجع به همین مسائل، پسرش بسکتبالیست خوبی شده و کاملا سرنوشتش با خیلی های دیگه فرق کرد. رادوان یلوشیچ بود که حالا این رو توضیح میدم، چند تا از سرقت‌های مهم حضور داشته. 2010 نهایتا تو ایتالیا گیر میفته. میتار ماریانوویچ بود، این متخصص کار با ابزارهای صنعتی بود و 2012 توی روم گیرش میندازن. این قضیه استفاده از ابزارهای صنعتی هم اتفاقا خیلی مهمه توی سرقت‌های این باند، به خاطر اینکه یهو سائق وار خراب میشن سر اون جواهر فروشی ها، خیلی خوب بلدن که با ابزارهای صنعتی کار بکنن. این رادوان یلوشیچ با مافیای ایتالیا خیلی ارتباط خوبی داشت و تا قبل اینکه این گیر بیفته ایتالیا یکی از پایگاه‌های اساسی این باند بود برای آب کردن قطعات، ولی وقتی گیر افتاد دیگه عملاً یک ضربه دیگه این باند خورد. بعد از قضیه میکیچ این یکی از ضربات دیگه‌ای بود که به این باند وارد شد و 2 تا از اعضای مهم دیگه، دومینیک مارتینوویچ و میلان پوپاریچ، که اینها گیر میافتن هر کدوم جداگانه، ولی جالبه که 2013 یک فرار از زندان جذاب اتفاق میفته توی زندان سوئیس. تقریبا مشابه همون کاری که با دراگان کردن اینجا هم همین اتفاق میفته. با ون میرن میکوبن به دروازه زندان و یک نردبان میذارن که روی سیم خاردار قرار بگیره که اونها بتونن از سیم خاردار رد بشن. هرچند 1 سال بعد یعنی 2014 مارتینوویچ دوباره گیر میفته. پینک پنترز ها که اونها رو با گروه های مثل القاعده مقایسه میکنن، به خاطر اینکه گفتم اینا هسته های جداگانن، مثلا مافیای ایتالیا و خیلی از گروه های دیگه کارهای سازمانی یافته میکنن، اینها پلنگ های صورتی سلسله مراتبی نیستن.
یعنی این خیلی نکته مهمیه توی بررسی این باند که مثلا دراگان میکیچی که همه کاره است، حالا همه کاره است به این معنی که مؤسسه و خیلی ها رو جذب کرده، اون رئیس اصلی نیست. تو خیلی از سرقت ها هست که اصلا اون شاید حضور نداشته، حتی به عنوان پشتیبان. اینا هسته های مختلفن، خودشون در نهایت تصمیم میگیرن کاری بکنن، ولی شبکن، یعنی با همدیگه همکاری میکنن، به همدیگه کمک میکنن توی اتفاقات. همون چیزی که بهش تو عالم سیاست و عالم مسائل امنیتی میگن استراتژی گرگ تنها. خیلی از گروه‌های تروریستی این کار رو انجام میدن برای اینکه دیرتر گیر بیفتن. اینا همون استراتژی رو به کار گرفتن. توی روش هم خب دیدیم دیگه، تو همین مثلا تو فرار از زندانشون، تو خیلی از کارها اینها روش‌های عمدتاً ثابتی دارن، چون هدف مشخصه. آقا ما بدون کشتن هیچ کسی باید بریم، بیشترین چیزی که میتونیم رو بدزدیم و در کوتاه‌ترین زمان فرار کنیم و اصلا هیچ کس حتی ما رو شناسایی هم نکنه. برای این خب طبیعتاً روش‌های پیچیده‌ای باید به کار بگیرن. چند تاشون رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. اولین سرقت مشهور اینها می 2003 بود که توجه جهان رو جلب کرد. یک سرقت بزرگ از فروشگاه گرفت دیاموندز توی لندن که ارزش این سرقت حداقل 23 میلیون پوند محاسبه شد. این فروشگاه جایی بود که برای سالها مشتریای مهمی مثل ویکتوریا بکهام و اپرا وینفری و اینها بودن توی خیابون نیو باند لندن. 2 مرد که یکیشون یک کلاهگیس عجیب و غریبی داشت و اون یکی لباس نسبتاً رسمی وارد میشن، اسلحه میکشن، کارکن‌ها رو تهدید میکنن و همچنین مشتری‌ها رو مجبورشون میکنن که بخوابن روی زمین. یکی که داره مدیریت میکنه صحنه رو، اون یکی هم ویترین‌ها رو میشکنه و این جواهرات رو جمع میکنه و نهایتاً سوار اون اسکوتر وسپاشون میشن و بلافاصله فرار میکنن. عملیات همینقدر کوتاه و اثربخش بود. پلیس اسکاتلند یارد تلاش کرد به کمک اطلاع رسانی و شبکه زدن و همکاری گرفتن از آدم‌ها نهایتاً یک آپارتمانی رو توی بیزواتر پیدا بکنه. اون رو جستجو کرد و فهمید، این خیلی اتفاقی هم بود، که یکی از پلیسا وقتی وارد حموم این آپارتمان شد رفت بررسی کرد، یک قوطی کرم پیدا کرد، دست کرد تو اون، دستش رو چرخون تو کرمه و یکی از مهمترین قطعات که به سرقت رفته بود رو اونجا پیدا میکنه. این وقتی پخش شد تو رسانه ها باعث شد که از اینجا به بعد اسم پلنگ های صورتی روی اینها بمونه، چرا که شبیه بود به یکی از فیلم های پیتر سلرز به اسم بازرس کلوزو که اون هم دقیقاً یه جواهر رو همین جوری تو کرم پنهان کرده بود. خودشون هم خیلی راضی نیستن از اینکه این اسم روشون مونده، ولی خب دیگه این مون تا همین حالا. ولی همین عملیات ساده و سریع و اثر بخش کلی ماجرا و ماه‌ها برنامه ریزی پشتش بود. اول پریداگ یووسوویچ، یه مونتنگرویی جوان که توی پاریس زندگی میکرد، بهش میگن که آقا یه همچین عملیاتیه و تو باید خودت رو برسونی به لندن و حوالی اون فروشگاه یه خونه‌ای بگیری. اینم میاد توی یک هتل ارزون قیمت توی همون بیز واتر حوالی فروشگاه یه خونه‌ای میگیره. هنوز تقریباً 2-3 هفته مونده به اجرای عملیات، مستقر میشه. همزمان میلان یووتیچ هم که نقش لوجستیکی و هماهنگ کننده داشته به این میپیونده و یکی دیگه از اعضا به اسم دنیچ هم میاد و تیم تکمیل میشه، در حالی که از ماها پیش اون تیم متفکر و مغز متفکر پشت این ماجرا یه خانومی رو که اسم مستعار هم حالا براش گذاشتن تو رسانه‌ها ولی هویتش نهایتاً فاش نشد، به عنوان جاسوس این مدت ها میرفته توی این فروشگاه، قیمت میگرفته، گپ میزده با کارکنانش و کم کم تونسته بود یه نقشه سه‌بعدی طراحی بکنه. حالا یعنی می اومده اطلاعات میداده به اون تیم اصلیه، اونها یه نقشه سه‌بعدی میکشن از کل قسمت‌های فروشگاه، اطرافش و اون مسیرهای فرار و مسیرهای ورود و همه اینها رو حساب میکنن و زمان کوتاهی مونده نهایتاً به اجرای عملیات که این میلان یووتیچ 2 اسکوتر دست دوم میخره برای فرار و اهداف هم مشخص بود. چند تا الماس رنگی، زرد و آبی که خیلیشون نادر هم بودن، اونها رو تعیین میکنن. ظهر 19 می اول دنیچ وارد میشه، یک کلاهگیس شبیه مدل موهای الویس پرسلی سرش بود و یه کت شلوار خاص وارد میشه و نگهبان‌ها یه خورده تعجب میکنن اون کادر امنیتی فروشگاه. حالا کادر هم به اون معنی نبوده ها، ولی نگهبان بودن، مسلح نبودن. ولی خب بعدن که حالا باشون صحبت کردن میگن ما فکر کردیم یه ستاره راک احتمالاً، چون همچین آدمای زیاد رفت و آمد میکردن و ما
اون پروتکل ویژه‌ای نداشتیم برای اینجور مواقع، چون همیشه مجبور بودیم رفتارمون رو طوری چیز بکنیم که اینها ناراحت نشن. زیاد نمیگشتیم آدم‌ها رو موقع اومدن و خارج شدن، خیلی زوم نمی‌شدیم رو افراد، چون همه اون مشتری‌ها ثروتمند بودند و سرقتی به اون معنی رخ نداده بود. و همین خاطر ما هم کنار اومدیم با این ظاهر این فرد. دنیچ میره جلوتر و یک حلقه الماس 12 قیراطی رو انتخاب میکنه که حدوداً $450,000 فقط قیمت این بود. بلافاصله که میگیرتش یه اسلحه مگنوم بیرون میکشه و میگه همه روی زمین. بعدش ویوسوویچ هم اضافه میشه، شروع میکنن ویترینا رو یکی یکی شکستن و 47 قطعه جواهرات رو میریزن توی کیسه توی کمتر از 2 دقیقه. سوار اسکوتر میشن، فرار میکنن، یه تیراندازی بینشون میشه. دنیچ موقع فرار شروع میکنه چند تا تیراندازی هم میکنه که گفته میشه یکی از گلوله ها میخوره به اون کانال کولر و کمانه میخوره به دماغ یک خانومی که نزدیک فروشگاه بوده. ولی تو همون حین فرار موفق میشن دنیش رو دستگیر بکنن نگهبانها. بعدش هم بلافاصله پلیس میرسه. ولی ویوسوویچ فرار میکنه مدت‌ها. یک دوست دختری هم داشت که تو اون قضایا مطلع بود. اینها میرن تو اون آپارتمانی که توی بیزواتر اجاره کرده بود اونجا ساکن میشن یه مدت تا بتونن فرار بکنن و اتفاقا موفق هم میشن فرار بکنن، خودش و دوست دخترش آنا. ولی بعد این ماجراها پلیس نهایتا اون آپارتمانه رو موفق میشه شناسایی بکنه. دنیش رو هم که داشتن به هر حال اطلاعات گرفته بودن، میرن جستجو میکنن که گفتم اون کرمه پیدا میشه و توش یک حلقه الماس نادر آبی که $750,000 فقط قیمت این یه حلقه الماسه بود. ولی اتفاق ویژه و مثبتی خیلی بعدش نمیفته، به غیر از اینکه موفق میشن ویوسوویچ رو چند ماه بعد توی مرز فرانسه ایتالیا دستگیر بکنن. ولی بیش از 90% قطعات به سرقت رفته هیچ وقت پیدا نمیشه. اینا رو خورد میکنن توی آنتورپ و تلاویو و جاهای مختلف که بازار داره، تقاضا هست برای همچین چیزای با ارزشی، میفروشن. فقط کمتر از 10%ش دوباره پیدا شد بعد این ماجراها. سرقت‌های دیگه‌ای هم اتفاق میفته توی همون دوره و ماه‌های بعد. هسته‌های مختلف کوچیک‌تری بودن که توی فرانسه و جای مختلف چیزایی سرقت کرده بودن. ولی این افراد مهم این باند تصمیم میگیرن برن سمت آسیا، جایی که اصلا خیلی متوجه این قضایا نیست که بتونن با خیال راحت سرقتشون رو انجام بدن. این بار یک هسته‌ای به رهبری رفعت حاجی احمدویچ تصمیم به انجام این کار میگیره. رفعت بود، گراندودا بود و یه سری افراد دیگه، ولی این دوتا اون نیروهای اصلی بودن که قرار بود سرقت رو اجرا بکنن و از یک خانومی که اون هم باز هویتش مشخص نیست، یه خانوم 23-4 ساله بلوند، دعوت میکنن به کار. یک منطقه‌ای به اسم جینزا رو توی توکیو انتخاب کرده بودن که ویژگی‌های مختلفی داشت، من جمله اینکه ترافیک خیلی شدیدی داشت و اینها همیشه اگر توی روز میرفتن برای سرقت، که اتفاقا بیشتر سرقت هاشون هم توی روز بود، جاهایی رو انتخاب میکردن که ترافیک خیلی شدید باشه که راحت بتونن در برن تا پلیس برسه. توی اون منطقه جینزا یه فروشگاهی رو موفق میشن پیدا بکنن که یک قطعه الماس به شدت با ارزش که مشهور بود به کنتس دو وندوم، که فقط همین خود این گردنبنده بالای 160 قطعه الماس توش به کار رفته بود، خود این 21 میلیون پوند ارزشش بود. جمعاً اون چیزی که سرقت کردن حدوداً 25 میلیون پوند شد و اینم اتفاقا شد بزرگترین سرقت تاریخ ژاپن تا اون موقع. یعنی دقیقاً گام دوم بزرگی بود که این پلنگ‌های صورتی تونستن بردارن. مدل سرقت هم دقیقاً مثل قبلی بود، رفتن مدت‌ها شناسایی کردن، خانم خیلی کمک میکرد تو این حوزه، جاسوسی میکرد، اطلاعات میآورد و نهایتاً میرن. اولم خود این خانومه میره، یعنی این بار 3 نفری میره اون افراد رو به کار میگیره، مشغولشون میکنه. تو ژاپن هم که میدونیم قوانین خیلی سفت و سختی هست تو حوزه سلاح، کلن اونجا اصلا مسلح نیست هیچ کس. و این 2 نفر رفعت و گران خیلی راحت میرن در حالی که کسی حواسش نیست، با اسپری فلفل و چاقو همه رو مجبور میکنن بخوابن رو زمین
ویترینا رو میشکنن، اون چند تا قطعه‌ای که میخوان رو برمیدارن و با دوچرخه از اونجا دور میشن این 3 نفر و دوچرخه رو یه جایی میندازن کنار، سوار تاکسی میشن، خودشون رو به فرودگاه میرسونن. یه کیسه مخصوصی هم داشتن که وقتی قطعات رو توش بذارن اون اشعه ایکس ری نتونه تشخیص بده و همینجوری کلا خارج میشن از اون منطقه. مدت‌ها بعد چند نفر از اعضایی که همکاری کرده بودن با اینها رو بازداشت میکنن، ولی چهره مهمه که رفعت بود همچنان ادامه میداد. و جالبیش چیه؟ اینه که سال 2007 دوباره رفعت یه تیم جدید میاره و باز میان توی همین منطقه جینزا یه سرقت دیگه انجام میدن. این دفعه رفعت رادوان یلوشیچ رو با خودش میاره که اینم از اعضای به شدت مهم و ویژه این باند بود و یه خانومی به اسم دوروتی فاسولا، یه خانم 61 ساله که بیوه یک تاجر ایتالیایی بود و مدت‌ها بود که زده بود تو کار سرقت. این دفعه اکسلو دایاموند رو انتخاب میکنن توی همون منطقه و میرن 3 تا کارمند زن داشته اونجا، این 3 تا رو از دور به سمتشون اسپری فلفل میزنن که اونها دیگه نتونن کاری بکنن و باز یه مقدار الماس و جواهرات رو برمیدارن، ولی به شدت اون سرقت قبلی سر و صدا و پا نکرد. این شد که رفعت دیگه خیلی برای ژاپنیا مهم شد. شروع کردن بازرسای ژاپنی تعداد زیاد تحقیق کردن راجع به این. کم کم نشانه‌هایی ازش پیدا کردن و حتی موفق شدن شنود بکنن صحبتاش رو. فهمیدن که آها این یک آدم مونتنگروییه، از بچگیش خیلی مثلا صحبت کرده بود توی اون دیالوگا و شنودهایی که انجام میدادن. مثلا میگفت آره ما اونجا بچه که بودیم انقدر پدر مادرمون فقیر بودن که همیشه پا برهنه میرفتیم میومدیم، کفش و اینا هیچ وقت نداشتیم. این جزو معدود اعضای فقیر این باند بود تا نهایتا 2009 این تو قبرس گیر میفته رفعت. بعد چند تا سرقت دیگه هم که انجام داده بود میرسه توی قبرس با یه پاسپورت قلابی مجارستانی، میخواسته بره اونجا و یک سرقت دیگه ای رو توی قبرس انجام بده. منتها پاسپورت لو میره و گیر میفته. یه چند ماه این رو تو قبرس نگهداری میکنن. به خاطر همین ماجرا فهمیده بودن که این میخواسته سرقتی هم انجام بده و ژاپن هم که درخواست استردادش رو داده بود 1 سال بعد 2010 موفق میشه این رو تحویل بگیره. با یه هلیکوپتر میارنش، با ون ضد گلوله میبرنش داخل زندان. خیلی مهم بود، میدونستن این گیر در میره دیگه مثل خیلی از اعضای دیگه شون و این رو نگه میدارن تا سال 2021 که دیگه آزاد میشه و بعد اون اسمی از رفعت نیست. احتمالاً اینم برگشته به اون زندگی عادی خودش. اما سومین گام مهم و سرقت مشهوری که این باند انجام داد اکتبر 2004 بود، چند ماه بعد از ماجرای توکیو. یک سرقت 80 میلیون یورویی رو میخواستن انجام بدن توی پاریس که مشهور شد به سرقت قرن برای مدت‌ها. این بار دراگان میکیچ هم بود، اتفاقا خودش هم وارد کار اجرایی شده بود. در کنارش ولیکو بلیواک بود که این هم خیلی مهم بود توی باند و چند تا عضو دیگه سرب و مونتنگرویی. این بار یک بوتیکی رو انتخاب کرده بودن به اسم هری وینستون که مال امریکا بود در اصل، ولی خب یه شعبه هم توی پاریس داشت، توی شانزالیزه. ویترینای لوکس خیلی زیادی داشت و این هم مشتریاش ملکه ها و ستاره های هالیوود و اینها بودن. با توجه به ارزش بالایی که داشت این بوتیک خیلی برنامه‌ریزی دقیق تری این بار چیز کردن. با حدوداً 10 ماه طول کشید کارهای کسب اطلاعاتشون. بازم چند تا زن تو فواصل زمانی میرفتن اطلاعات کسب میکردن. حتی جالب اینقدر اطلاعات کسب کرده بودن که تمام کارکنان، نگهبانان و اعضایی که اونجا بودن تو این بوتیک بودن رو اینا دیگه کامل به اسم کوچیک میشناختن. این مثلا یکی از مواردش بود. همون نقشه های 3 بعدی که گفتم، تلفن‌های یک بار مصرفی که برای ارتباط با همدیگه داشتن، چون حومه پاریس اینها خونه اجاره کرده بودن و رفت و آمداشون رو هم خیلی کنترل شده انجام میدادن. دلیل انتخاب این بوتیک خب گفتم دلیل مهمش که همون جواهرات با ارزشی بود که داشت و دلیل امنیتیش هم این بود که چند تا ضعف امنیتی پیدا کرده بودن توش. حدود 5 تا نگهبان بود، ولی خب طبق معمول غیر مسلح بودن. هیچ وقت جایی که مسلح باشه نگهبان اینها نمیرن که مجبور نشن کسی رو بکشن. ویترین ها خیلی ضخیم بود، چیزها حتما باید یه تلاش زیادی میکردن برای شکستنشون. یعنی این جاسوساشون اینقدر اطلاعات کسب کرده بودن از اونجا که اینا دقیق میدونستن حتی ضخامت شیشه ها چقدره.
خود اون دوتا اعضای اصلی من جمله دراگان هم نمیتونستن برن دیگه، چون چهره ها ثبت میشد توسط دوربین و بعدن گیر میافتادن، اتکا میکردن رو حرف ها و روایت این خانوم ها. فقط یکی از مهمترین نقاط ضعفش نقاط کوری بود که این دوربین های مداربسته داشت. اونو که شناسایی کردن به کمک اون محاسبات رو کاغذ فهمیدن آها ما میتونیم چه مدلی بریم و رو چه نقاطی تمرکز بکنیم، چون قرار نبود کسی گیر بیفته. نهایتا روز اجرای عملیات ولیکو و دراگان جلوتر میرن، لباس زنانه هم پوشیدن، دامن، کت، کلاهگیس، عینک، کیف خیلی شیک، میرن شروع میکنن یه خورده صحبت کردن و بلافاصله میگن این یک دزدیه، بخوابید زمین. 2 زن دیگه هم اضافه میشن و اون زنایی کهشون در رو قفل میکنه از داخل، یکیشون داره مدیریت میکنه صحنه رو، حواسش به نگهبان ها هست و کل این سرقت کمتر از 7 دقیقه طول میکشه. این باری خورده طولانی تر شده بود به خاطر ضخامت شیشه ها و به خاطر تعداد زیاد قطعات، ولی باز هم موفق میشن، سوار دوچرخه میشن، فرار میکنن و پلیس بعد اینکه اینها میرن خودشون میرسونه. ولی میشه گفت سینمایی ترین سرقتی که اینها انجام دادن سرقت 2007 بود توی دبی. بعد اینکه تو مناطق مختلف اینها رفتن و سرقت انجام دادن، همیشه هم هر بار اینجور جاها رفتن شد بزرگترین سرقت تاریخ اون کشور. دبی خیلی جای بکری بود. اولا سطح امنیت پایین تر بود تو اون سالها، اون پلیس محلی اونجا بیشتر درگیر سرقت های کوچیکتر بود، انقدی هم کلا سرقت نمیشد و نمیشه توی دبی، اصلا مدلش فرق داره. کلی فروشگاه لوکس، کلی جاهایی که میتونن حسابی پولدار بشن از طریق سرقت از اونجاها، خیلی براشون ایدئال بود. پس میگن این بار میریم سراغ خاورمیانه. این دفعه یک مجموعه خیلی بزرگی رو انتخاب میکنن به اسم وافیا سیتی مال که این یه سازه عظیم توش داره شبیه اهرام مصر، حدود 200 تا فروشگاه لوکس، پارک تفریحی، هتل، خیلی جای عجیب غریب و خفنی بوده. یه فروشگاهی داشت به اسم گرف که کلی جواهرات کمیاب و چند تا ساعت رولکس خیلی گرون قیمت و الماس‌های رنگی اونجا نگهداری میشد. خیلی جای ایدئالی بود. از همه مهمترین که تو منطقه شلوغ هریر بود که هم نزدیک به فرودگاه بود تقریبا، هم ترافیک سنگینی اونجا بود، بازم چیزهایی که اینها میخواستن رو داشت. غنایم بالا به دست می آوردن با کمترین ریسک. تو 500 متری اون منطقه یه آپارتمانی رو اجاره میکنن و طبق معمول افرادی که اضافه میشن، خانم هایی که اضافه میشن با پاسپورت های جعلی، نیوزلند و جاهای مختلف خورد اطلاعات به دست میارن. این بار اتفاقا خیلی کار سخت‌تری هم بود چون مدل اجرای سرقت هم خیلی ویژه بود. یه تیم 8 نفره در کل این سرقت رو انجام میدن، 5 نفر اجرایی، 3 نفر هم پشتیبانی میکردن اینها رو توی همون آپارتمانی که بودن. اعضای مهم این هستم میلان لیپوجا بود و مارین استانیچ. این میلان لیپوجا آدم خیلی خاصی بود، حتی یه فرار از زندان خفن هم تو کارنامش هست، توی لیختنشتاین تونسته بود فرار بکنه از اونجا. اول از همه اینها نیکولا میکاد، یه عضو 34 ساله، میره دبی با یه پول نقد کمی که از سرقت‌های قبلی داشتن یه کسب و کاری راه میندازه توی اونجا. کارش هم واردات موبایل بوده. این میشه یه پوشش برای اینکه بتونه برای دیگر اعضا ویزا بگیره، اون لوجستیک و وسایل و چیزایی که میخوان رو با این پوشش انجام بده، کسی شک نکنه بهشون، چون دیگه حالا همه دنیا اسم اینها رو شنیده بود. میلان هم اضافه میشه، رهبر 33 ساله این هسته، چند تا زبان بلد بود، عربی و انگلیسی هم قشنگ میتونست دیگه صحبت بکنه توی این سرقت. و یه دختر بلوند زیبا به اسم بویانا میتیچ هم عضوشون شد، یه دانشجوی 27 ساله حقوق بود. اینا از ابتدای 2007 وارد دبی شده بودن و تا ماه مارس اونجا میچرخیدن برای خودشون، ویترین‌های مختلف اون وافی رو نگاه میکردن ببینن چی هست چی نیست. مدلی که برای سرقت از این جا انتخاب کردن خیلی متفاوت بود با خیلی از جاهای دیگه، چون اینا همیشه با کمترین سر و صدا میرفتن و خیلی آروم هم میومدن بیرون. مدل قرارگیری این فروشگاه گرفت توی این مجموعه وافی طوری بود که نمیتونستن همچین کاری بکنن. حالا رفتنش رو شاید یه جوری میتونستن برن، ولی بیرون اومدن به این راحتی ها نبود. در نتیجه این مدلی اجراش میکنن. اولا ساعت 10 شب میرن، چون 10 شب توی اون منطقه هم ترافیک هست، چون به ترافیک همیشه نیاز داشتن، هم ترافیک رو به کاهشه، قفل نیست، میتونن با ماشین فرار بکنن، چون دیگه براشون جوری نبود که مثلا بتونن با دوچرخه فرار بکنن. 2 تا عادی سفید و مشکی رو
پیدا میکنن. قبلش هم کلی تمرین کرده بودن، شبیه سازی ها رو انجام داده بودن. این 5 نفر مردی که قرار بود اجرا بکنن سوار این ماشین ها میشن. اول یه در شیشه‌ای، دیوار شیشه‌ای داشت این مجتمع وافی، این رو با سرعت وارد میشن و میزنن خوردش میکنن این دیوار شیشه‌ای رو. خیلی شوکه کننده است دیگه، چون همیشه سرقت‌های مسلحانه مهمترین چیزی که برای سارقا مهمه اینه که افراد رو شوک بکنن. این خیلی براشون کارسازه. اگر نتونن شوک بکنن آدما رو، نگهبان‌ها رو، عملاً شکست خوردن. اونجا هم حداقل نگهبان خیلی زیاده، عملاً هیچ کس دیگه نمیفهمید چی داره میشه. توی کوتاه‌ترین زمان هم اتفاق میفته. وقتی با این دوتا آودی وارد اون مجتمع وافی میشن، ماشین ها دور میزنن رو اون سطح صیقلی، خیلی قشنگ لیز میخورن، مشخصی چقدر تمرین شده بوده این حرکت. و به جای اینکه با جلوی ماشین بکوبن، دنده عقب میان و با عقب ماشین میکوبن به اون ورودی فروشگاه گرفت. چرا؟ چون میخواستن اگر با جلو میکوبیدن اون کیسه هوا باز میشد و عملا دیگه نمیتونستن از این ماشین ها استفاده بکنن. با عقب میکوبن، وارد فروشگاه میشن، میبینید دیگه چجوری شیشه ها رو میشکنن، کشوها رو خالی میکنن و کلی قطعات مختلف رو به دست میارن. تو کمتر از 15 ثانیه این اتفاق میفته، این خالی کردن اتفاق میفته. دوباره سوار ماشین میشن، از همون ورودی که زده بودن، شکسته بودن، خارج میشن. ماشین رو میبرن توی حومه دبی، توی جای بیابونی از قبل انتخاب کرده بودن. ماشین ها رو اونجا میذارن و سوار یک ماشین دیگه ای میشن و خودشون رو میرسونن به اون پایگاهی که داشتن. منتها این وسط یه اشتباهی رخ میده. قرار بود هر دوتا آودی رو بسوزونن کامل که هیچ چیزی از اینها باقی نمونه، شواهدی، بالاخره اثر انگشتی، دی ان ای، چیزای مختلفی میمونه دیگه. همین کار رو هم انجام میدن، ماشین ها رو هم آتیش میزنن، ولی یادشون میره این شیشه ماشین رو بدن بالا. در نتیجه هم ماشین کامل نمیسوزه، هم داخلش سالم میمونه، طوری که پلیس وقتی پیدا میکنه موفق میشه تست دی ان ای رو بگیره. این یکی از بزرگترین اشتباهات این اعضا بود، چرا که با به دست آوردن همین اطلاعات خیلی هاشون رو تونستن گیر بندازن و از طریق همونها دوباره رفتن سراغ کسای دیگه ای. دیگه بعد این چند تا سرقت دیگه هم ثبت شده به اسم اینها، ولی به اون عظمت نبوده. مثلا 2008 تو زوریخ یه موزه‌ای به اسم بورله رو اینها میزنن. این البته شد بزرگترین سرقت هنری اروپا، 160 میلیون دلار هم ارزشش بود. ولی خب گیر افتادن. یعنی اون 4 تا نقاشی که دزدیده بودن از ونگوک، سزان، ادگار دگا و اومبرتو بوچیونی، توی کمتر از 3 دقیقه هم زدن این 4 تا تابلو رو. 2 تا مرد با کلاگیس با بنا خاکستری میرن، یکیشون میره داخل، 4 تا تابلو رو میزنه زیر بغلش و میاد بیرون. نگهبانا هم یه خورده مثلا مقاومت میکنن، ولی با اسلحه اونها رو مجبور میکنه که کاری نکنن. 2009 دوباره میرن همون گرفت دایموندز لندن رو یه بار دیگه سرقت میکنن، حالا نه به اون سرقت بزرگ سرقت قبل. 2013 توی کن فرانسه سرقت انجام میدن، این دفعه با قایقای تندرو فرار میکنن. 2006 و 2012 دو تا سرقت دارن توی آتن که همون اولیویرا گفتم رهبر اون هسته ها بوده. اما 2015 اینا قصد داشتن چند تا از اعضا یه سرقتی رو توی زاگرب انجام بدن، کرواسی، و میرن اونجا. سرقت بزرگی هم قرار بود باشه، منتها گیر میافتن توی زاگرب. وقتی پلیس اینها رو پیدا میکنه و میره توی ماشین، خونه، تمام اسلحه ها، مدارک، چیزای مختلف رو از اینها گیر میاره، یک ضربه بسیار بزرگ دیگه‌ای به این باند وارد میشه و عملاً میشه گفت پینک پنترز از 2016 به بعد خیلی کم رنگ تر میشه. بعد اون سرقت های دیگه هم داشت. مثلا 2018 کاخ دوک ها توی ونیز، میرن یه نمایشگاهی بود به اسم گنجینه های مغول، اونجا یه سری سرقت ها انجام میدن. حتی 2022 توی هلند یه سرقت ثبت شده به اسم اینها، ولی دیگه برای مدت ها خبری از اینها نبود، هیچ اشاره‌ای بهشون نمیشد تا همین ماجرای موزه لوور که گفتم هنوز هم مشخص نیست. میشه منتظر باشیم و احتمالاً توی روزهای آینده بعد از تکمیل بازجویی ها کم کم یه سری اطلاعات بیرون میاد و میتونه جالب باشه اگر کار اینها باشه، چون خیلی شبیه دیدید دیگه، یعنی مدل سرقتاشون دقیقاً اینه دیگه. این بار اتفاقا خیلی هم آرومتر و کم سر و صداتر رفتن و اجرا کردن و برگشتن. منتها این بار دیگه فرانسوی‌ها خیلی هرسشون گرفت. مکرون، خود شخص مکرون گفت ما هر جور شده باید این رو پیدا بکنیم. وزیر دادگستری خیلی ناراحت بود. رئیس پلیس فرانسه گفت اصلا ما امنیتی نداریم تو این کشور و حالا نهایتا این 2 نفر رو تونستن گیر بندازن.
مرسی همراه هم بودید. آیا دوست دارید راجع به سرقت های بزرگ این مدلی و باند های این تیپی هم تحقیق بکنم و کاری بسازم یا نه؟ این رو به هم بگید که بدونم، چون کم کم دارم راجع به آژان تصمیم میگیرم، استراتژی محتواییش رو طراحی میکنم. یه سری برنامه ها هم قرار تولید بشه تو این کانال با هدف بررسی و آموزش نکات امنیتی برای شهروندا، حتی برای کسب و کارها، طلا فروشی ها و حالا کسب و کارهای مختلف. از طریق برنامه سازی اونها رو میخوام بررسی بکنیم، نه صرفا یه مثلا برنامه مستند تک نفره. و همین خاطر شما هم هر چیزی که فکر میکنید میتونه مناسب باشه، میتونه مفید باشه توی این کانال، پیشنهاد بدید. مرسی ازتون و فعلا بدرود.